سلام عرض میکنم به همراهان عزیز حساب تیوب. بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه ها رسیدیم به قسمت 8 از فصل 10. ما در این بخش از فصل خودمون هستیم و موضوع این جلسه ما نمونه اسناد حسابداری برگشت فروشه. در این جلسه مثل جلسه گذشته که رویداد فروش رو با هم و اون انواع مختلفی که داره رو بررسی کردیم، این جلسه هم می‌خوایم اسناد حسابداری برگشت فروش رو با هم دیگه بررسی کنیم. هرچند که در جلسات پیش هم برگشت فروش داشتیم، یعنی تو دوره انبار یادمه که همچین چیزی داشتیم، ولی به هر حال بازم یه قسمت براتون گذاشتم تا تمرینات بیشتری رو بتونیم داشته باشیم. رویداد برگشت فروش چیه؟ بچه رویداد برگشت فروش رویداد مالیه که نشون دهنده عودت یا استرداد درآمدهای به دست آمده حاصل از فعالیت عملیاتیه که به هر دلیلی توسط مشتری انجام میشه و توسط فروشنده پذیرفته میشه. ببینید ما یه جنسی رو فروختیم به یه شخصی، اون شخصه به هر دلیلی گفته که این جنس مناسب من نیست، معیوبه، مشکل داره، نمیخوامش، به هر دلیلی، با دلیل کاری نداریم تو حساب داریم و ما به عنوان فروشنده پذیرفتیم که اوکی پس کالا رو بیار من ازت پس میگیرم. در این شرایط اتفاقی که میفته اینه که ما یه رویداد برگشت فروش یا یه سند حسابداری برگشت فروش باید ثبت بکنیم، درآمدمون رو برگشت بدیم تا کاهش پیدا بکنه بر اساس اون چیزی که واقعا اتفاق افتاده. در واقع اگه بخوایم رویدادهایی که در زمان برگشت فروش کالا اتفاق میفتن رو با هم ببینیم، یه رویداد اینه که خب مشتری جنس رو برای ما پس میاره، پس ما یه همچین سندی ثبت میکنیم، میزنیم برگشت از فروش کالا و خدمات، به فرض مثال 1000 تومان ارزشش بوده، 1000 ریال یا 1000 تومان بدهکار، حسابهای پرداختنی خانم امیری بستانکار. حالا اگه خانم امیری ازمون جنس خریده و پس آورده، ما بدهکار میشیم بهشون، داریم درآمدمون رو کاهش میدیم. از اونور وقتی خانم امیری جنسی که خریده رو پس آورده و پولش هم بهش بدیم دیگه، پس اینجا به خانم امیری بدهکار میشیم. تو رویداد بعدی اتفاقی که میفته اینه که خب بعد اون بدهیمون هم به خانم امیری بدیم، پس میایم همون حساب پرداختنی رو بدهکار میکنیم، موجودی صندوقمون رو بستانکار میکنیم. اما همین دوتا سنده، یعنی برگشت فروش سند دیگه ای نداره. چرا بچه‌ها؟ به فرض مثال اگه کالایی هم به خانم امیری فروخته شده بود، کالا هم به انبارمون برگشت میخوره، موجودی انبار افزایش پیدا میکنه، بدهکار میشه، بهای تمام شده کالای فروش رفته بستانکار میشه و کاهش پیدا میکنه. بچه‌ها خود رویداد برگشت فروش فقط توی سند اولی ثبت میشه، یعنی اون کاهش درآمده مربوط به سند اولیه. سند دومی بیشتر با خزانه در ارتباطه و سند سومی با انبار. ولی در هر صورت زمانی که ما داریم برگشت فروش میزنیم، به هر حال ثبت اسناد دومی و سومی هم اجتناب ناپذیره. ولی اون ضبط‌درا رو زدم که اینو بهتون نشون بدم که این جلسه ما بیشتر تمرکزمون رو سند اولیه، مگر خب در اتفاق، یعنی این رویداد اگه واقعا اتفاق بیفته ما باید دوتا سند بعدی هم ثبت بکنیم اگه اتفاق افتادن، ولی فعلا در این جلسه با دوتا سند بعدی کاری نداریم. بریم سراغ رویداد اولیمون. اسم رویداد اول برگشت فروش کامله. مشتری آقای شعبانی 5 عدد لیوان به قیمت هر کدام 25000 ریال از فروشگاه حمیدی خریداری کرد. خب اولش که میشه یه فروش کالا، 5 عدد لیوان به قیمت هر کدام 25000 تا، یعنی 75000 تا ما فروش داریم. رویداد فروشش میشه حسابای دریافتنی بدهکار، فروش کالا، بستانکار، با مبلغی که 5 عدد لیوان دارم، 5 تا 25000 تا میشه 125000 تا. خب و دومیش میگه آقای شعبانی پس از 2 روز به دلیل وجود مغایرت در کالا 5 عدد لیوان را به فروشگاه حمیدی عودت داد. حالا شعبانی رفته بعد 2 روز لیوانا رو چک کرده، دیده اون چیزی که میخواسته نبوده، زنگ زده گفته که این لیوانا رو من دیگه نمیخوام. ما هم گفتیم خب اوکی بردو بیار، برداشته آورده و ما برگشت فروشش رو زدیم. یعنی همون ببین بچه‌ها یه نکته، حالا یه سوالی که تو ذهنتون شاید پیش بیاد اینه که چرا همون فروش کالا رو ما نمیایم بدهکار کنیم، چرا یه حساب دیگه یه به اسم برگشت فروش میایم استفاده میکنیم. خب اینجا ما اگه بیایم فروشامون رو بدهکار بکنیم، یه ذره از نظر گزارشگیری سیستم ضعیف میشه و استانداردهای حسابداری هم اینو ازمون، یعنی همچین چیزی رو از ما نمیخوام. ما باید برگشت فروش کالا و خدماتمون رو بچه‌ها از نظر حسابداری و استانداردهای گزارشگری تو حساب جدایی شناسایی بکنیم که بعدن که داریم صورت‌های مالی رو تنظیم میکنیم و برگشت فروش رو باید در یه جایگاه دیگه‌ای بیاریم
و اگه همون حساب فروش کالا رو بیایم بدهکار بکنیم، از نظر گزارشگری یه ذره به محدودیت میخوریم. برای همین برگشت فروش کالا و خدمات یه حسابیه که کاهنده فروشمونه در نهایت، یعنی سرفصلش سرفصل فروشه، ولی با یه نام دیگه ای میاد و اثر کاهنده روی درآمد داره در نهایت. حالا در فصل‌های آینده یا تو دوره‌های پیشرفته بهش بیشتر میپردازیم. صرفا خواستم بهتون بگم که تو بعضی جاها دیدین ما همون حساب و عکسشو میزنیم، ولی اینجا مثلا بعد از یه حساب جداگونه استفاده بکنیم. دلیلش بیشتر استانداردهای گزارشگری و در بکل بخوایم بگیم استانداردهای حسابداریه. و خب پس تو سند بعدی ما میایم برگشت فروش رو بدهکار میکنیم، دوباره حساب دریافتنیمون رو بستانکار میکنیم. چون ما هنوز از آقای شعبانی پولی نگرفته بودیم، میایم همون طلب آقای شعبانی رو برمیگردونیم. این اشکال نداره، یعنی میتونیم این کار رو انجام بدیم و یه تهاتری میشه و اون حساب دریافتنیه، یعنی طلب ما خود به خود صفر میشه. این اوکی، یعنی میتونیم این کار رو انجام بدیم. خب بریم به سراغ سیستم سپیدارمون. یه سند حسابداری جدید باز میکنیم. اینجا میگیم برگشت فروش کامل. چرا اسمشو گذاشتم برگشت فروش کامل؟ چون منظور اینجا بود تمام آن چیزی که ما فروختیم برگشت خورد. هر 5 تا لیوانی که به آقای شعبانی فروختیم 5 تاش هم برگشت خورد. پس زدم برگشت فروش کامل، یعنی اسم این رویداد اینجوری گذاشتم، مگر نه چیز خاصی نبود. خب برگشت از فروش داخلی محصولات. خب حالا میایم اینجا میگیم شعبانی. مثل همیشه شعبانی در سیستم وجود نداره. خب آقای شعبانی رو روبروی حساب دریافتنی ها میزنم. اولین رویداد میشد فروش که مبلغ 125,000 تا بستانکار باید بشه. من اشتباهی تو بدهکارم نوشتمش. خب میارمش تو بستانکار. بعدی میشه حساب دریافتنی که بدهکار میشه، یعنی ما طلبکار میشیم از آقای شعبانی. بعد آقای شعبانی رفته بعد 2 روز اومده لیوانا رو پس فرستاده، برگشت فروش بدهکار میشه و حساب دریافتنی یا طلب ما بستانکار میشه، کاهش پیدا میکنه و در واقع ما با آقای شعبانی بی حساب میشیم، انگار که اتفاقی کلا نیفتاده. به این شکل رویدادمون رو ثبت کردیم. خب بریم به سراغ مثال بعدی. مثال بعدی برگشت فروش بخشی از سفارش. یعنی ما فروشی رو انجام دادیم، تمام فروش برگشت نخورده، یه بخشیش برگشت خورده. مشتری خانم ساجدی 10 عدد کتاب آموزش حسابداری به قیمت هر کدام 2000 ریال از فروشگاه نشاط خریداری کرد. خانم ساجدی بعد از 2 روز به دلیل وجود اشکال در کالا 5 عدد از کتاب‌ها رو به فروشگاه عدت داد. خب 10 تا خریده، بعد 2 روز 5 تاشو عدت میده. برای در واقع رویداد اول که ما باید یه سند فروش بزنیم، برای رویداد دوم هم باید سند برگشت فروش بزنیم. یعنی یه فروش معمولی، فروش کالا 20000 ریال بستانکار، حسابای دریافتنی 20000 ریال بدهکار. و در سند بعدی هم میایم برگشت فروشش رو میزنیم، ولی اینجا به جای اینکه کل فروشمون رو برگردونیم 10,000 تاشو برگشت میزنیم، نصفشو برگشت میزنیم، نصفش هم از حساب دریافتنیمون کسر میکنیم. حالا اینو بریم توی سپیدار ثبت بکنیم. برگشت فروش بخشی از کالاها. خب میخوام توی سند به صورت تجمیعی بزنمش. اینجا میگم حساب دریافتنی. من همیشه اسم اینو اشتباه می نویسم. حساب دریافتنی. اینجا میگیم فروش. دوباره حسابای دریافتنی رو باید آخر بیاریم. اینجا هم میشه برگشت فروش. برگشت از فروش داخلی محصولات. تو تفصیل هم خانم ساجدی رو انتخاب میکنیم. خانم ساجدی رو نداشتم، پس تو سیستم تعریف کردم و در نهایت
انتخابش میکنیم. تمام. خب ببینید دو تا ردیف اول مربوط به فروش بود. 10 تا کتاب به قیمت 2000 تا میشه 20000 تا، یعنی ما حسابهای دریافتنیمون 20000 تا بدهکار میشه، فروشمون 20000 تا بستانکار میشه. ولی تو دو تا سند بعدی برگشت فروش 20000 تا بدهکار میشه و حساب دریافتنی، البته نه 20000 تا، نه ببخشید 10000 تا بدهکار میشه و حساب دریافتنی اونم 10000 تا بستانکار میشه. یعنی ما در نهایت انگار 5 تا کالا فروختیم و 10000 تا مانده حساب دریافتنیمون خواهد بود. ذخیره‌اش میکنیم. خب بریم به رویداد بعدی. رویداد بعدی میگه برگشت فروش تعویض کالا. مشتری خانم صالحی تعداد 5 عدد لامپ 100 ولت زرد رنگ به قیمت هر کدام 100,000 ریال خریداری کرد. خانم صالحی تعداد 3 لامپ زرد را برگشت داد و 3 عدد لامپ سفید جایگزین کرد. 5 تا لامپ زرد گرفته، هر کدوم 10,000 تا. بعد اومده گفته که خب من همه رو نمیخوام زرد باشه، 3 تاشو به من سفید بدید. اینجا باید چجوری این رویداد رو ثبت کنیم؟ خب در ابتدای کار اون 5 تا رو باید یه سند فروش بزنیم. حساب دریافتنی بدهکار 50,000 تا، فروش بستانکار 50,000 تا. بعد از این حالا باید برگشت فروش اون 3 تا زردا رو بزنیم. پس یه برگشت میزنیم، برگشت از فروش 30,000 تا، حسابای دریافتنی 30,000 تا کاهش پیدا میکنه. بعد از این دوباره باید فروش اون 3 تا رو بزنیم. حسابای دریافتنی 30,000 تا دوباره افزایش پیدا میکنه، فروش 30,000 تا افزایش پیدا میکنه. چرا ما اینجوری باید ثبت بکنیم؟ شاید بگید که خب اصلا چه کاری بود، مبالغش که یکسان بود، سندی ثبت نمی‌کردی. بچه‌ها ببینید وقتی رویداد فروش و برگشت فروش اتفاق میفته، شاید از نظر حسابداری اگه فقط ما یه سیستم حسابداری محض داشتیم نیازی نبود این رویداد رو اصلا بزنیم، چون قیمت‌ها یکی بود و هیچ تأثیر خاصی نداشت. ولی شما به عنوان یک حسابدار وقتی میرید یه جا کار میکنید یه سیستم حسابداری خواهید داشت. این سیستم حسابداری علاوه بر ماژول حسابداری ماژول انبار داره. حالا این ماژول انبار ما به تفکیک لامپ‌های زرد و سفید و موجودی داره داخل خودش. مثلا گفته ما 50 تا لامپ زرد داریم، 50 تا سفید داریم. اگه ما این رویداد برگشت فروش و فروش مجدد رو ثبت نکنیم، برگشت خروج انبار و خروج انبارش ثبت نمیشه، لامپ زرد برگشت داده نمیشه به انبار، لامپ سفید از انبار خارج نمیشه مجدد و اینجا خب انبارمون به مغایرت میخوره. برای جلوگیری از مغایرت باید این رویدادها رو ثبت بکنیم تا انبارمون به مغایرتی نخوره و موجودی لامپامون به هم نریزه. پس دلیل ثبتش در واقع اینه، مگر نه اگه فقط سیستم حسابداری داشتیم شاید خیلی الزامی نبودیم برگشت و دوباره فروش مجدد رو بزنیم، چون دقیقاً مبالغ یکسانه و هیچ اتفاقی نمیفته. و از اونجایی که هنوزم هیچ مبلغی رد و بدل نشده، یعنی هنوز حسابای دریافتنی اونم گردش نخورده، باز نیازی نبود، مگر اینکه شما سیستم انبار داشته باشید دیگه. اون سیستم انبار شما رو ملزم میکنه برای اینکه موجودی به هم نخوره سندشو بزنید. البته یه چیزی بگم، ببینید شما مثلا اگه نرم افزار داشته باشین، مثل یه نرم افزاری مثل سپیدار، نیازی نیست بیاید اینا رو به صورت سند حسابداری بزنین. ما چون تو این دوره هدفمون آموزش حسابداریه، من دارم براتون سند میزنم. ببینید اینجا ما ماژول انبار داریم، مثلا برای رسید انبار، خروج انبار، برگشت رسید، برگشت خروج، یه سری فرم های دیگه‌ای به کار برده میشه که اینا رو باید اینجا ثبت کنیم. مثلا برگشت فروش اول تو ماژول فروش یه فاکتور برگشتی میخوره. حالا من یه دوره‌ای برای آموزش سپیدار هم براتون آماده خواهم کرد که بتونید از اون استفاده کنید، ولی در کل شما در واقع باید از این ماژولا بعداً استفاده کنید و سندهای حسابداری که سیستم اتومات میزنه رو کنترل کنید. خب بریم به سراغ ثبت رویداد در واقع لامپ هامون. فکر میکنم این آخرین رویدادمون هم باشه، چون برگشت فروش نکته خیلی خاص و پیچیده‌ای نداره. 3 تا سند آماده کردم که با ماهیت‌های مختلف بتونه بهتون برگشت فروش آموزش بده. خب اینجا ما میگیم برگشت فروش تعویض کالا. 6 تا آرتیکل میزنم. آرتیکل اول میشد همون فروش معمولیه. اینجا میگیم فروش دیگه. من یه کوچولو سرعتم رو افزایش میدم چون این موارد یه ذره براتون تکراری هم هست. خب صالحی رو انتخاب میکنیم.
البته ما تو مثالمون خانم صالحی بود، اینجا فرید صالحیه، ولی قبولش میکنیم و میزنیم. خب این هم میشه همون رویداد فروشمون که اینجا میزنم. در نهایت باید مبالغو بزنم. خب تو رویداد اولی 50,000 تا حساب دریافتنیمون افزایش پیدا میکنه، فروشمون هم افزایش پیدا میکنه. بعد اینجا میشه 30,000 تا برگشت فروش افزایش پیدا میکنه، بدهکار میشه، حساب دریافتنیمون کاهش پیدا میکنه. دوباره فروش مجدد باید بزنیم، یعنی حساب دریافتنی بدهکار میشه و فروش افزایش پیدا میکنه، بستانکار میشه. به همین راحتی یه همچین رویدادی هم ثبت کردیم. باز میگم اگه فقط مثلا بحث حسابداری بود، وجود این آرتیکلا الزامی نداشت واقعا، چون همش یه برگشت و فروش مجدد، همون یه دونه 50,000 تا رو میزدیم اوکی بود. ولی وقتی بحث زیر سیستم هایی مثل انبار پیش میاد، دیگه اونجا ملزمیم یه سری قوانین بیشتری رو رعایت بکنیم که سیستم حسابداری کارشو درست پیش ببره. خب بچه‌ها این رویداد هم به اتمام رسید. ممنون که تا اینجا همراه من بودین. دعوتتون میکنم اگه از ویدیوها خوشتون میاد ما رو در کانال یوتیوب حتما سابسکرایب کنید. اولین جایی که ما ویدیوها رو منتشر میکنیم به صورت کامل کانال یوتیوب، اینستاگرام، گروه تلگرام، کانال تلگرام هم وجود داره. لینک تمامی ویدیوها داخل کانال و گروه تلگرام هم هست. داخل گروه تلگرام هم عضو بشید، اونجا کم کم داره فعال میشه، اعضای جدید دارن میاد، سوال میتونین بپرسین. خود بنده هم داخل گروه هستم، همکارای دیگه هم هستن. سوالی داشتید اونجا میتونین بپرسین. من خودم هم چند وقت یه بار سر میزنم و سعی میکنم سوالی رو بدون پاسخ نذارم. خب بچه‌ها ما تو قسمت قبلی نمونه اسناد فروش رو داشتیم، این قسمت نمونه اسناد برگشت فروش رو داشتیم، قسمت بعدی نمونه اسناد تخفیفات رو داریم. قسمت بعدی قسمت مفصلیه، چون من کلی براتون رویداد آماده کردم، انواع تخفیف رو میخوام با تجزیه و تحلیل‌های مختلفش بهتون آموزش بدم. قسمت قشنگیه، پیشنهاد میکنم از دست ندید. تا ویدیوهای بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.